چهار دهه بعد از فریادهای بلند و میلیونی مرگ بر شاه در خیابانهای ایران، باز هم در خیابانها این بار شعار رضا شاه روحت شاد پیچید، در دیماه 96 و دوباره در آبان 98. این صدا از گلوی جوانانی درآمد که درباره رضا شاه و پسرش دست کم در تریبون‌های رسمی همواره لعن و نفرین شنیدند. در کتاب‌های تاریخ مدارس فقط خواندند که آنها به کشور خیانت کردند. بیش از 80 سال بعد از ترک سلطنت و ترک کشور، چه مشخصه‌هایی رضا شاه را به شعاری خیابانی بدل کرده؟ چرا بیشتر نام رضا شاه شنیده می‌شود نه پسرش محمد رضا شاه؟ برخی مسئولان در ایران بعد از اعتراضات آبان 98 گفتند که جمهوری اسلامی نتوانسته به درستی درباره خانواده پهلوی اطلاع رسانی کند. آیا این تنها آنطور که مسئولان ایرانی میگویند در اثر تبلیغات خانواده پهلوی است که در گوش جوانان ایرانی فرو رفته؟ تورج عطابکی، مهمان امروز برنامه به عبارت دیگر، پژوهشگر اجتماعی تاریخ معاصر ایران و خاورمیانه در مؤسسه تاریخ اجتماعی هلند و استاد دانشگاه است. او یکی از محققان است که اصلاحات اقتصادی اجتماعی دوران رضا شاه را در مقایسه با ترکیه آتاتورک بررسی کرده و با کمک نویسندگان دیگر کتاب‌هایی به نام تجدد آمرانه و دولت فرادستان دولت فرودستان منتشر کرده. از او دعوت کردیم که بپرسیم چرا رضا شاه به جای همه رهبران گذشته ایران در شعارهای این روزها جا گرفته. آقای تورج عطابکی، خوش آمدید به برنامه به عبارت دیگر. به نظر شما دلیلش چیه که این روزها شعار رضا شاه روحت شاد میشنوید؟ اجازه بدید به عنوان پیش درآمد و با یک اشاره تاریخی به پرسشتون پاسخ بدم. نظام های سیاسی که با بنمایه های ایدئولوژیک شکل میگیرند و میرن تا به یک حکومت های تمامیت خواه یا شبه تمامیت خواه برسن، یک رشته ارزش‌ها، هنجارها و نگرش‌هایی رو می‌آفرینن و از شهروندان خودشون می‌خوان که اینها رو درونی بکنن، بپذیرن، به گذشته‌شون اینگونه نگاه کنن، حالشون اینگونه ببینن و آینده‌ای رو چنین تصویر کنن، و اگر این شهروندا این کار رو بکنن، اینها به آرزوشون رسیدن و اون انسان تراز و نوینشون رو ساختن. مثلا اگر بخوام من نمونه‌ای به دست بدم، در اتحاد جماهیر شوروی قرار بوده که تبلیغات کمونیستی بشه، تبلیغات ضد دینی آتئیستی بشه و در حقیقت تبلیغ اقتصاد دولتی بشه و سرآخر شهروندی تشکیل بشه که ما میگیم سوفیتسکی چلوک، انسان تراز و نوین سوسیالیستی. این در جمهوری اسلامی قرار بوده که در حقیقت خانش فقاهتی از دین باشه، فقیه سالار باشه، جمهوری فقیه سالار و ادغام دین و دولت باشه و سرآخر اون چیزی که آیت الله خمینی اشاره داشتن بهش، زایش انسان موحد مؤمن تراز دین، عبارت ایشونه. که خب حالا آیا این انسان زاده شد در اون نظام یا در این نظام، جای پرسشه. اما یه طرف دیگه اشاره‌ای بخوام بکنم اینه که به وارونه این رشته هنجارها و نگرش‌ها و ارزش‌ها، اپوزیسیون این کشورها هم ضد ارزش‌ها و ضد هنجارهای خودشون رو در حقیقت می‌سازند. بخوام نشونه بدم، مثلا در اتحاد جماهیر شوروی ما یک بدیل یا گزینه کمونیستی رو نمیتونستیم به عنوان اپوزیسیون مطرح داشته باشیم، بنابراین اونجا تکیه بود بر یک خانش لیبرال دموکراتیک، اپوزیسیون اینجوری متعهد میشد، متعیم میشد، و بعد مثلا تکیه بر ارزش‌های کلیسای ارتدوکس روس که دیدیم که بعد از فروپاشی این به سراغش اومد. در ایران امروزه هم اگر بخوایم نگاه کنیم، اون چیزی که به جد برای اپوزیسیون مطرحه و خودش رو متعیم میکنه، جدایی دین از دولت، سکولاریسم. در حقیقت 40 سال ادغام دین و دولت گونه گزینه در برابر مردم گذاشته که در حقیقت نه، دین و دولت پاسخ نمیده. تمام این در حقیقت اشاراتی که میکنن به ناکارآمدی هایی که دولت داره و از این دست، حاصل ادغام دین و دولته. حالا
نگاه میکنن در زمینه که در وقتی که هیچ پهنه فرهنگی مناسبی هم وجود نداره، نگاه میکنن به تاریخ معاصر خودشون و میرسن به این که در این تاریخ به جد تنها کسی که در برابر روحانیت ایستاد و شعار جدائی دین و دولت رو سر داد و تلاش کرد که پای روحانیت رو از دولت قطع کنه، رضا شاه بود. و بنابراین به اینجا میرسند. واقعا اینطور بود. مثلا در مجلس پنجم در 23 بهمن 1303 بعد از اون صحبتهایی که مطرح شد، او مجبور میشه بالاخره باز هم به قم بره، با اونها صحبت بکنه، با علمای وقت. آیا واقعا رضا شاه تونست اون دست اونها رو کاملا کوتاه بکنه؟ ببینید، از زمانی که ما کودتای 1299 رو داریم که به قدرت میرسه رضا خان، اون زمان بعد تاجگذاری میکنن رضا شاه، به هر صورت نگاه ایشون به روحانیت، به اسلام متغیر و متطور هستش. این نیستش که شما ببینید که اون زمان، بله، زمان وقتی که رپرپه جمهوریت مثلا بلند شد، رضا خان هوادار جمهوریت بود ولی روحانیت در برابر جمهوریت ایستاد و رضا شاه یا رضا خان اون زمان به قم رفت و برگشت و گفتش که از جمهوریت گذشتم چون روحانیت نمیخواد. اما رضا شاهی که بعدها در دهه در 1310 به بعد در حقیقت تثبیت این حکومت رو ما داشتیم، نگاهش دیگه کاملا متفاوت بود و حکومت تثبیت شده ای داشت و تلاش نمی کرد که ضد اسلام باشه، یعنی یک کارزار ضد اسلامی رو دامن بزنه، بلکه اونچه که بیشتر مد نظرش بود کارزار ضد روحانیت بود. در بسیاری از مواقع حتی خودش در جلسات مثلا روزخانی هم شرکت میکرد، میرفت مینشست اونجا. مثلا اشاره کنم در محرم 1110 در یک روزخانی شرکت کرد و خب اشاره‌ای هم داشتش که خب چرا این مردم، این روزه‌خوان‌ها اینقدر ناله و زاری میکنن، به سر میزنن در مورد امام حسین، دارن میگن خب چرا از فضایل اخلاقی امام حسین چرا نمیگن، از موقعیت امام حسین چرا نمیگن. بیشتر دنبال یک عقلانیتی میگشت در اسلام که متفاوت میکرد با اون مناسکی که روحانیت در پیش بود، که البته فراموش نکنیم اشاره‌ای من داشته باشم به 40 سال گذشته انقلاب، اشاره داشته باشم به گفته آقای آیت الله خمینی که اشاره داشت که میگفت آنچه که روحانیت رو نجات داد همین مناسک مذهبی بود، همین روزخانی ها بود، همین سینه زنی ها بود. در حقیقت آن کس که جلوی سینه زنی ها و روزخانی ها و غم زنی ها و سنگ زنی ها رو کشید رضا شاه بود. بنابراین جای تردید نیستش که خب مقابله با رضا شاه به این شکل مطرح. اشاره جالبی کردید با توجه به اینکه آقای خمینی بیش از محمد رضا شاه از رضا شاه بد میگفت و از او دل خوشی نداشت. دقیقاً اینطوره. ببینید، برای روحانیت رضا شاه بسیار بسیار موقعیتش سخت بود برشون بپذیرن. دوران محمد رضا شاه ما اون ستیزی که نظام با روحانیت داشت تجربه نکردیم. در حقیقت تلاش می‌کرد محمد رضا شاه به نوعی بخشی از روحانیت رو دلشون رو به دست بیاره. چرا مجبور شد یا یک انتخاب استراتژیک بود؟ ببینید، ما در یه دوران جنگ، اولا خود ایشون بسیار باورمند بود، محمد رضا شاه بسیار باورمند بود، به بسیاری از اعتقادات مناسک و اعتقادات دینی اعتقاد عمیقی داشت به در قیاس با پدرشون. و دورانی هم که در حقیقت طی می‌کردیم دوران جنگ سرد بود، ایشون گمان بر این داشتن که باید در حقیقت با تکیه بر نهاد دین و روحانیت به ویژه دلداری از اونها در برابر اون خطری که متوجه کشورش بود به زعم ایشون، یعنی خطر کمونیسم، بایسته. و اگر مثلا به نوعی قبول میکرد فعالیت شبکه‌های دینی رو در ایران، اما در مورد غیر دین باوران یا کسانی که سکولاریسم رو در حقیقت تبلیغ میکردن چنین نبود. اما در مورد رضا شاه اینطوری نبود. رضا شاه درسته که در برابر فعالیت کسانی که مرام اشتراکی داشتند ایستاد، دستگیر کرد، به زندان انداخت، اما هیچگاه به دامن روحانیت نیاویخت برای مقابله با
سوسیالیسم یا کمونیسم یا دین ناباوران یا کسانی که به هر صورت اعتقادات غیر دینی داشتند. با این ایده و عقایدی که شما میفرمایید رضا شاه داشت، چطور نتونست مثل آتاتورک سکولاریسم رو به طور کامل پیاده بکنه؟ ببینید، دلایل متعددی داره. اولا که تکثر آیینی در ترکیه بالاتر از ایرانه. ترکیه میراثدار یک امپراتوریه که در اونجا آیین‌ها و ادیان و مذاهب گوناگون در حقیقت وجود داشتن. ایران یک اون یک دستی اون تکثر عثمانی و بعد ترکیه رو نداشت. یک دستر بود، اهل شیعه در حقیقت اکثریت بسیار بسیار چشمگیر رو تشکیل میدادن. بعد از سوی دیگه روحانیت در حقیقت جایگاه روحانیت در ایران بسیار محکمتر بود در قیاس با جایگاه روحانیت در عثمانی و یا در ترکیه معاصر. سوم این که به هر صورت در یک فرایند تجددسازی بلند مدتی آتاتورک این پیشینه‌شو داشت، در حقیقت ادامه داد کار خودش. در ایران اینجوری نبود. بنابراین بسیاری از اقدامات آتاتورک در جامعه ترکیه نهادینه شد، درونی شد. در ایران این گونه نبود و به هر صورت اما میراثی به جای گذاشت. میراثی به جای گذاشت که نمیشه از اون گذشت. اگر فرصتی باشه من در اون میراث هم صحبت می‌کنم. من می‌خوام یه مقدار تمرکز بحث رو ببریم روی دولت سازی، ملت سازی، کاری که به هر حال به نظر میاد که در پرونده رضا شاه جزو نقاط بسیار قوی هست. تشکیل پول ملی، کارهایی که به هر حال یک ملت دولت رو تشکیل میده و همینطور قومیت‌های مختلف رو زیر یک پرچم گردآوری کردن. اگه من بخوام اشاره بکنم باید بگم که خیلی از به قول معروف به قول شما منورال فکرهای اون دوره، روشن فکرهای اون دوره هم با او همزبان بودن. مثلا شما اشاره کردید در همون مطلبی که نوشتید به افشار سردبیر آینده که اشاره میکنه که اگه از رو بخونم میگه که باید از ملوک و طوایفی کاملا از بین برود، کرد و لور و قشقایی و عرب و ترک و ترکمن و غیره با هم فرقی نداشته باشن. اون همون لباس متحد و شکل رو میگه و بعد میگه زبان فارسی رو باید یگانه کرد در کل مملکت. فکر میکنید که آیا امروز هم چنین خواسته ای مطرح هست؟ آیا فکر میکنید که اون کاری که رضا شاه کرد الان در واقع پس لرزه هاش رو هنوز میبینیم، اینکه جا به جایی در واقع قومیت ها و اینکه خواست مملکتی ممزوج بسازه ولی نشد انگار؟ ببینید، اجازه بدید یک اشاره تاریخی اینجا بکنم. شهریور 20 وقتی که متفقین به ایران اومدن و رضا شاه از سلطنت کناری گیری کرد، ما دوران سختی رو داشتیم به خاطر حضور متفقین، بلوای نان داشتیم، قحطی بود و از این دو و اعتراضات خیابانی. مردم به خیابان آمدند اما شعار ندادند مظفرالدین شاه روحت شاد. چرا نکردند؟ چرا رجعت به قاجار نکردند؟ البته یک تنی چند بودن از شاهزادگان قاجار که اینجا و اونجا تلاش کردند که دو مرتبه سلطنت قاجار رو برگردونند، اما به هر صورت تلاش ناکامی بود. مردم ولی نرفتن سراغ مظفرالدین شاه روحت شاد. بسیاری از اهل اندیشه، اهل قلم ایران در پی ریختن بنای تازه‌ای بودن که ادامه مدرن سازی رضا شاهی بود، اما پهنه هایی رو می گرفت که در اون نظام نداشتیم، یعنی پهنه آزادی های سیاسی. در حقیقت مدرنیزاسیون رو با مدرنیته می خواستند، هم آزادی سیاسی هم برابری اجتماعی. برابری سیاسی دقیقا باشه جانمایه تجدد، یعنی خودمختاری فردی، خرد نقاد باشه، بتونن در حقیقت بیان داشته باشن، اما تکیه بر همون در حقیقت مدرنیزاسیونی که وجود داشت ادامه داشته باشه. فراموش نکنیم که ما در اون زمان بعد از شهریور 20 حزبی مثل حزب توده داشتیم یا سازمان‌های دیگه‌ای داشتیم که آمدن و مطرح شدن. البته من بین حزب توده‌ای که در مهر ماه 1320 تشکیل میشه، بعد از 5 سال به خاطر بلوای آذربایجان، اون داستانی که در آذربایجان بود و فرقه دموکرات آذربایجان داستان دیگه‌ای میگیره و حمایتی که از به خاطر مسائل نفت از اتحاد شوروی میکنه، فرق میذارم. اما در عرصه اجتماع شما نگاه کنید، یک گزینه خیلی مطرح فرهنگی دارید که حزب توده داره اونجا مطرح میکنه و ما میگه ما اهل تجدد هستیم. نویسندگانی رو گرد میاره، صادق هدایت، چوبک،
آل احمد، نیمایوشیج، علی اکبرخان دهخدا، بهار، اینا همه میان در کنگره نویسندگان شرکت میکنن و بدیلی که ارائه میدن برای دیسکورس، برای گفتمان فرهنگی ایران، دیسکورس تجدد هستش. و اتفاقا در یکی از قطعنامه هاشون هم اشاره میکنن، میگن که ما باید با خرافات دینی مبارزه کنیم. این فرهنگ رو ما بعد از انقلاب نداشتیم. دقیقاً این عقبگرد چطوری صورت گرفت در مثلا دهه 50؟ ببینید، من نگاه که بکنم در انقلاب ایران، بخوام یه مقایسه ای بکنم در اون زمان که ما صحنه فرهنگی ما چگونه بود، اشاره داشتم به اون زمان، نگاه بکنم اینی که بخشی از نیروهای چپ ایران در انقلاب سال 57 و حتی بخشی از نیروهای غیر چپ ایران سکولار مثل جبهه ملی، البته نه اون بخشش که با شاپور بختیار بودن، اون بخشی که در ایران مونده بودن، ترجیح دادن که زیر عبای آیت الله خمینی مأوای بهتری برای مبارزات ضد امپریالیستی خودشون پیدا کنن و همخوان شدن با روحانیت به قدرت رسیده. شعارهاشون هم شعار این بود. حتی شما، من یک نمونه ای بخوام بدم، نگاه کنید خانم غازی زاده، به سال شهریور 20 یا اون سالها نگاه کنید، بعد از اشغال متفقین، کارگران ما چه زن چه مرد میان در خیابان تظاهرات میکنن، دانشجوان ما در دانشگاه هستن، همه در حقیقت اون شکل مدرن لباس پوشیدن رضا شاهی رو پذیرفتن، میان با کراوات، پیراهن سفید و خیلی منظم و مرتب. ما در انقلاب 57 و بعد از اون تبلیغ ژنده پوشی داشتیم. چرا؟ این خیلی مهمه، به خاطر اینکه اون در حقیقت ما با یک خلأ بسیار مطرح فرهنگی روبرو بودیم. اگر در اون زمان تونستن منور الفکرهای ایران که در حقیقت با رضا شاه همراه بودند و بعد از سوی رضا شاه به کناری گذاشتن، بگن که ما متجدد هستیم ولی تجدد رو در تمامی زمینه ها میخواییم، ما وقتی به سال 57 رسیدیم، در حقیقت آنچه که برای بسیاری مطرح بود مسئله امریکا ستیزی یا غرب ستیزی بود. این در حقیقت دیسکورس رایج یا گفتمان جامعی بود که بسیاری از این کنشگران سیاسی رو به خودش جمع کرد. و آیا منطبق با در واقع رفتارهای جهانی در اون دوره نبود؟ بسیار. من میگم که همونچه که اشاره کردم، ما در بطن، یعنی در بستر جنگ سرد انقلاب ایران بود. اگر انقلاب ایران سال 57 نبود، 10 سال بعد اگر اتفاق میافتاد، ساد سرنوشت دیگه ای پیدا میکرد. بحث دیگه ای که باز شنیدیم این روزها به خصوص از مقامات ایران و مسئولان ایران این هستش که ما در این سالها به درستی در مورد خانواده پهلوی اطلاع رسانی نکردیم و خانواده پهلوی تونستن با مظلوم نمایی بگن که مثلا ما بهتر بودیم و در واقع اشتباهات خودشون رو نشون ندن به نسل جدید. آیا چنین هست؟ آیا شما چنین برداشتی دارید؟ به خصوص که مثلا اشاره میکنن به شبکه‌های تلویزیونی خارج از کشور، میگن اینا یک تصویر پولیش شده و تمیز شده از خانواده پهلوی ارائه میکنن. ببینید، به نظر من چنین نیست. نباید راه اغراق پیمود که شبکه‌های تلویزیونی، رادیویی یا شبکه‌های اجتماعی رو خیلی برجسته کرد. ببینید، ما با یه حکومتی روبرو بودیم، با یه دورانی بودیم که نهادسازی کرد، پای روحانیت رو از حکومت برید، در حقیقت اوقاف رو از روحانیت گرفت، آموزش پرورش مدرن آورد، تعداد مدارس، دبستانها، دبیرستانها، تعداد دانش آموزان بسیار بسیار ده ها برابر شد، دانشگاه ساخت، روحانیت رو براش از حوزه ها کشون در دانشکده معقول و منقول جا داد و نذاشت در حقیقت باشه. اگر کسی یک متر دستار به سر میبست و میگفت به خاطر این دستار نظام وظیفه نمیرم، براش یک در حقیقت امتحانی میگذاشت که ممتحن هم باید روحانی میبود، یکی از روحانیان موجه، و امتحان میکرد که آیا این اصول و فروع دین رو میدونه که این دستار رو بسته، اگر نه باید راهی سربازی میشد. یعنی ما در حقیقت با یک حکومتی روبرو هستیم، با یک نظامی هستیم که به جد معتقده که دین از دولت باید جدا بشه. این در حقیقت کارنامه اون زمانه. ما در حال حاضر در این 40 سال به وارونه اون رو داریم، یعنی دین با دولت عجین شده و ناکارآمدیش هم نشون داده. ما وزارت دادگستری داریم که به واقع هیچ کار است، در کنارش قوه قضاییه داریم، ما یک دو جین شورا داریم که ما نمیدونیم این شوراها چیه، شورای فضای مجازی، شورای اقتصادی، شورای امنیتی، همه اینها در حقیقت بدیلی هستند در برابر اون نهادهایی که
حاصل مشروطه و بعد از مشروطه در ایران بود. به نظر من درسته که مردم نگاه میکنن به گذشته، اما ابله نیستن که یا ما ابله تصورشون کنیم که دل بستن به این تبلیغات و به اون تبلیغات. نگاه میکنن و میبینن تو تاریخ معاصرشون باید بگردن و نگاه کنن ببینن کارنامه ستیز با روحانیت چه بوده. ببینید بین اسلام ستیزی و روحانیت ستیزی جداست. حتی روشنفکران دینی ما مثل علی شریعتی میگفتن ما اسلام بدون روحانیت میخواییم. الان هم در حقیقت بسیاری از روشنفکران دینی ما میگن اسلام بدون روحانیت. آنچه که نصیب ایران شد بعد از انقلاب به زعم اینها البته روحانیت بدون اسلام بود، و این چیزیست که در حقیقت گرهگاه این وضعیت کنونی هستش که بهش به هر صورت به جد میپردازن. من سهم رسانه ها و شبکه های اینچرالی رو اونقدر برجسته نمیبینم. برداشت من از کل صحبت های شما این هستش که مسئله اصلی سکولاریزم هست، نه مسائل دیگه در زیر اون قرار میگیرند، و اینکه جامعه ایران داره نگاه میکنه که چطور میتونه به سکولاریزم برسه. اما من میدونم که ما بحثمون امروز این هست که بیشتر ایران رو با خودش مقایسه بکنیم تا با ترکیه. اما آیا شما نمیبینید که مثلا در ترکیه 10-15 سال اخیر یک چرخشی دوباره به سوی دینگرایی داشتیم؟ آیا فکر نمیکنید که از هر طرف که در واقع زیاده روی شده، جامعه دوباره خواسته برگرده به میانه؟ همینطوره، دقیقاً همینطوره. ببینید در مورد ایران، اول من پیش در آمد صحبتم این گفتم که اصولاً این حکومت‌ها اپوزیسیون‌هایی که می‌سازن در حقیقت خودشون زمینه رو برای اون اپوزیسیون به نوعی آماده کردن. در مورد ترکیه که اشاره کردید، رفتاری که حکومت آتاتورک با دین باوران داشت بسیار رفتار حادی بود، و به هر صورت واکنش دینداران هم حکومت آقای اردوغان و حزب عدالت و توسعه بود، که البته الان که نگاه میکنیم میبینیم واکنش متفاوت رو هم میبینیم. الان در خیابان ها میان و عکس آتاتورک رو میگیرن و در برابر زیاده خواهی آقای اردوغان میستن مردم. یعنی به هر صورت جامعه به یک سمت به یک تعادلی میره. اما جانمایه این داستان کجاست؟ جانمایه است اینه که دولت، یعنی این در حقیقت ثمره حاصل تجربه بشریه، که هرگاه دولت با دین عجین شده و به اهل دین امتیازهایی بخشیده، بحران از اونجا ایجاد شده. ببینید جامعه ایران میخواد بره به یک سمتی که همه در برابر قانون برابر باشن، چه شیعه، چه سنی، چه بهایی، چه کلیمی، چه مسیحی، همه با هم دیگه برابر باشن، حقوق شهروندی داشته باشن. آنچه که در حقیقت نمیخوان این نابرابری جنسیتی، قومی و حقوقی برای شهروندان ایران. این رو ما نه تنها در ایران امروزه میبینیم خانم غازی‌زاده، ما در شعارهای معترضان عراقی هم امروزه میبینیم، ما در برابر در شعارهای معترضان لبنانی هم میبینیم. یعنی به داوری من بحرانی که خاورمیانه در بارحالها روبرو هستش این رو که رسیده به یک نقطه‌ای که حاصل ادغام دین، آیین‌های در حقیقت ابراهیمی یا غیر ابراهیمی با دولت، به فاجعه‌هایی انجام شده، امتیازدهی به گروه‌های ویژه و این نابرابری اجتماعی رو دامن زده. من از فقر صحبت نمی‌کنم، نابرابری اجتماعی که در حقیقت حاصل این نظام‌های امتیازده هستش که تکیه می‌کنن بر دین و مسلک ویژه. برخی معتقدند که اونچه که در 57 اتفاق افتاد در واقع شلیک به بخش مشروطه نظام بود، حالا اگر بپذیریم که پیش از اون هم مشروطه بود، چون خیلی ها معتقدند که بعد از، یعنی در دوره رضا شاه کلن بخش مشروطه آروم آروم به سمت نابودی رفت تا حالا پایان دوره محمد رضا شاه پهلوی، و بعد از اون معتقدند که اونچه که اتفاق افتاد در 40 سال گذشته هم همین روند رو طی کرده، در واقع بخش‌های مشروطه مجلس، در واقع نهادهای انتخابی قدرتشون کمتر و کمتر شده، در حالی که نهاد ولایت فقیه به عنوان یک در واقع سلطنت جدید جایگزین شده. بعضی معتقدن که چه بهتر، شاید این مملکت یک دیکتاتور صالح میخواد و رضا شاه شاید به اون خاطر هست که برای بسیاری مقبول هست. شما چه فکر میکنید؟ ببینید اجازه بدید نخست از این دیکتاتور صالح مصلح در حقیقت صحبت کنم که خیلی سال هاست، دهه هاست صحبت میشه.
رضا شاه وقتی به قدرت رسید که جهان ما جهان مردان قدرت بود. ما موسولینی داشتیم، هیتلر داشتیم، استالین داشتیم. دنیای ما، زمانه ما، زمانه قبول مردان قدرت نیست. اون دوران سپری شده. شبکه‌های اجتماعی در حقیقت توانمندی بی حدی به مردم بخشیدن، به زنان بخشیدن، به جوانان بخشیدن، به کارگران بخشیدن، به تمام اندیشورزان بخشیدن که اینها نمیتونن در حقیقت تحمل یک مرد قدرتی رو داشته باشن. اما آنچه که بسیاری در پیش هستن حکومت کارآمده، حکومتی که کارآمد باشه، نه این حکومتی که در حال حاضر ما داریم در ایران که از ناکارآمدی حتی خود اجزای حکومت هم صداشون در اومده بیرون. حکومت کارآمد متفاوت با دیکتاتور مسلح. آنچه که نیاز جامعه هست این نیستش که حداقل اینجا و اونجا میگن. اگر به شکل نمادین اشاره میکنن به شخصیت تاریخی مثل رضا شاه و میگن رضا شاه روحت شاد، پیش از این که در پی این باشن که یک مرد قدرتی بیاد پوتین ها رو پاش بکنه و بیاد و با در حقیقت رعب و وحشت و در حقیقت استبداد حکومت رو اداره کنه، در حقیقت کارآمدی میخوان. ما چه در حقیقت نقدی داشته باشیم به دوران رضا شاه یا نداشته باشیم، از این واقعیت نمیگذریم که دولت مدرن و دولت کارآمد مدرن در دوران رضا شاه ساخته شد. رضا شاه معمار بنای یک دولت مدرن بود و این در حافظه تاریخی ما مونده. دولت مقتدر اما نه مستبد بسیاری میخواستن. متاسفانه اقتدار به استبداد گره خورد. اما اون چیزی که در حال حاضر ما در حال در ایران باش روبرو هستیم اینی که نهادهایی که در حقیقت بر اراده جمهور مردم تکه کنند غایبند. مشروطه آن چیزی که برای ما داشت این بود که منشأ قدرت دولت، یوسف خان مستشار دوله میگفت منشأ قدرت دولت اراده جمهور مردم باید باشه. اما آنچه که ما داریم در حال حاضر در حقیقت نیست، بخشی خبرگانی هستش که در حقیقت در ولایت فقیه ذوب شدن و اینها در حقیقت اراده خودشون رو دارن تحمیل میکنن. تورج اتابکی، ممنونم که در بیابرت دیگر شرکت کردید.